امشب در 24 گفتگوی ویژه با مسیح علی نژاد بعد از حکم نهایی پرونده توطئه ترور او. جوانه میزنم به روی زخم بر تنم، فقط به حکم بودنم که من زنم. کمیته روابط خارجی سنای آمریکا هم گفته واشنگتن سرکوب فرامرزی رو در خاکش تحمل نمی‌کنه. واکنش مسکو به دستور ترامپ برای آغاز آزمایش‌های هسته‌ای در آمریکا. کرملین میگه روسیه آماده اقدام متقابله. و کاهش تنش اقتصادی چین و آمریکا بعد از دیدار رهبران دو کشور در کره جنوبی. شی جین پینگ گفته پکن و واشنگتن باید شریک و دوست باشند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. بعد از صدور حکم 25 سال زندان برای مجرمان پرونده تلاش برای ترور مسیح علی نژاد در آمریکا، کمیته روابط خارجی سنای این کشور گفته ایالات متحده سرکوب فرامرزی رو در خاک خودش تحمل نمی‌کنه. در این بیانیه آمده حکم دادگاه پیامی قاطع و غیر قابل انکار فرستاده. پیشتر دادستان‌های فدرال در این پرونده گفتند این دو نفر با دستور مقامات جمهوری اسلامی و از طریق شبکه‌های روسی قصد ترور این روزنامه‌نگار ساکن آمریکا را داشتند. خود مسیح علی نژاد فعال سیاسی و روزنامه‌نگار از نیویورک به ما پیوسته. خانم علی نژاد، بعد از فراز و فرودهای بسیار زیاد در این پرونده بالاخره حکم نهایی اونها صادر شد. آیا احساس می‌کنید که عدالت برقرار شده؟ خب ببین فرداد عزیز، این یک پیروزی هست برای عدالت در برابر قاتلان، ولی نمیتونم بگم همچنان عدالت برقرار شده. عدالت اولیه زمانی برقرار شد که حسین سلامی، کسی که در واقع نقشه این قتل رو کشید و دستور قتل رو داد به فرماندهان سپاه، توسط اسرائیل کشته شد. و گام بعدی دو قاتل روسی بودن که سپاه استخدام کرد اینا رو استخدام کرد که در واقع ترور رو توی خاک آمریکا انجام بدن، که این دو نفر میرن زندان به مدت 25 سال. میخوام بهتون بگم عدالت همینطوری قدم به قدم، ولی میمونه سر مار، یعنی علی خامنه ای، کسی که سخنرانی کرده بود بعد از قتل مهسا ژینا امینی، اگه یادتون باشه، گفته بود که همه این قضایا رو اون عنصر آمریکایی با دیوار برلین مقایسه کرد. یعنی منظورش من بودم که حجاب اجباری رو همیشه با دیوار برلین مقایسه کردم و به حسین سلامی فرمان داده بود که شما باید موضع بگیرید، اگر نفهمیدید بفهمید. و من هر بار که تو دادگاه قاضی میگفت که این فرمان علی خامنه ای، یاد علی خامنه ای میافتم که در واقع توی این مسیر چقدر شرمسار شد که هم حسین سلامی رو از دست داد و هم قاتلانش الان باید برن تو زندان و آب و خنک بخورن. و بارها گفتن مسیح علی نژاد تو گونی میکنیم برمیگردونیم، ولی مزدور، یعنی در واقع تک تک قاتلانی که اینا چیز کردن، پول بهشون دادن، الان توی گونی افتادن و توی زندان توی آمریکا هستن. بنابراین این یه رسوایی بزرگ برای جمهوری اسلامی هست. گام‌هایی هست که برای عدالت برداشته میشه، ولی هنوز فکر نمی‌کنم عدالت آنگونه که باید اجرا شده باشه تا زمانی که دستوردهندگان ترور سر به نیست بشن و از بین برن. خودتون در این دادگاه حضور داشتید، تصاویر نقاشی شده شما رو الان داشتیم نشون میدادیم. باید تصویر و تجربه سورئالی باشه که با کسانی رو در رو بشید که قصد جان شما رو کردن. چه حسی بود وقتی که با کسانی که قصد داشتن شما رو بکشن رو در رو شدید و چشم در چشم؟ سوال خیلی درستی پرسیدی فرزاد عزیز. من وقتی تو دادگاه بودم اتفاقا همین رو به قاضی گفتم من معمولا فکر میکنم که خیلی آدم شجاعی هستم و فکر میکنم که توان این رو دارم که در برابر قاتلان بایستم، ولی هر بار که چشم تو چشم اونا میافتاد یاد روح الله زم میافتادم و یاد جمشید شارمد میافتادم و واقعا دست و دلم میلرزید از اینکه چقدر راحت جلوی چشم ما روح الله زم رو نه فقط ترور، بلکه اول ترور شخصیتی کردن، لهش کردن، تنهاش کردن. ترور شخصیتی چیز کوچیکی نیست. خب این بلا رو سر منم آوردن و من یاد این صحنه ها میافتادم که توی دادگاه همه اینا یه مسیریه که طی شده تا تو رو ببرن پای چوبه دار، تا تو رو گلوله تو سرت خالی بکنن و بکشن. برای همین نگاه کردن به چشم این دو قاتل برای من یادآور تک تک قاتلایی بود که جانهای عزیز زیادی رو گرفتن. ببینید تو دادگاه اولیه مرسده
یکی از دخترانی که به چشماش شلیک شده اومده بود. کوثر افتخاری تمام لحظه به لحظه دادگاه رو پیگیری میکرد. من تو صورتشون میدیدم که چه خشمی داشتن، چقدر خشمشون حقیقی بود. اینکه میدونستن همین کسانی که الان استخدام شدن و منو نتونستن بکشن و تو دادگاه خیلی مثل موش مرده خودشونو به مظلومیت زده بودن، وقتی کف خیابون بودن لبخند میزدن و شلیک میکردن به چشم بچه‌ها. همین 2 نفر میدونین تو دادگاه چی میگفتن به قاضی برگشتن گفتن که ما 3 تا بچه داریم، ما رو ببخش، ما باید کنار بچه‌هامون باشیم، ما توی زندان خیلی سختی کشیدیم، در زندان آمریکا اینجا به ما غذا و امکانات نمیدن. در حالی که من به قاضی تاکید کردم، گفتم اولا من برای تک تک زندانیانی میجنگم در ایران که حتی مثل اینا نمیتونن وکیل داشته باشن. دوما من رو هم کاری کردن که از بچه‌هام دور باشم. همسر من رو ویدیوشو نشون دادین. در تمام این چند سالی که من 21 بار از این خونه به اون خونه رفتم، ما از بچه‌هامون دور بودیم. عیدای نوروز نمیتونستیم کنار هم باشیم. کریسمس برای بچه‌ها اینجا خیلی اهمیت داشت، نمیتونستیم کنارشون باشیم. هر بار توی یا اتاق یک هتل بودیم یا توی خونه‌های امنی که FBI ما رو می‌برد. 21 بار زندگی معمولی ما نداشتیم و همه اینا به خاطر شما بود و شما اینجا اشک تمساح می‌ریزید که بچه‌هاتون رو نمیتونین ببینین. و قاضی جواب قشنگی داد. قاضی گفت به همون قیمتی که شما یک روزنامه‌نگار رو به جرم اینکه صدا به زنان ایرانی داده از بچه‌ها جدا کردین، شما هم از بچه‌هاتون دور میمونید 25 سال. قاضی یک زن بود، خیلی قاطع بود و من هم بهش گفتم که برای زنان ایران می جنگم که یک روزی آزادانه مثل شما قضاوت بکنن. برای زنان ایرانی می جنگم که صفحه منو میلیونی فالو کردن، از آزادی‌های یواشکی تا چهارشنبه‌های سفید تا دوربین ما اسلحه ما و گشت ارشاد رو رسوا کردن. من از شما میخوام قاضی که در ایالات متحده آزادی داری و قدرت داری، یه پیام به جمهوری اسلامی بفرست که دقیقاً بدونن اگر قرار باشه مزدوران دیگری رو استخدام بکنن تا کسانی رو خارج از مرزهای ایران ترور بکنن، در داخل ایران نابیناشون بکنن، چه بلایی سرشون بیاد اگر ایران رو ترک بکنن. بنابراین من فکر میکنم این دادگاه میتونه نمادی باشه بر پیروزی عدالت بر ارعاب، بر وحشت، بر ترسی که تو دل مردم ایجاد کردن، بر ناامیدی که میخوان به ما تحمیل بکنن، بر زخم زبونهایی که به ما میزنن. من اینو میخوام برای زنای جوان، دخترای جوان بگم فرداد عزیز، تمام زخم زبانهایی که میزنن، جمهوری اسلامی فقط ترور نمیکنه، در فضای مجازی تروریست های مجازی رو، تروریست های آنلاین رو استخدام میکنه که انکار بکنن قتل رو، که انکار بکنن ترور رو. چقدر به روح الله زم گفتن از خودشونه، چقدر در برابر جمشید شارمت سکوت کردن، چقدر فریدون فرخزاد رو زخم زدن. اول تنهات میکنن، منزویت میکنن و بعد سرتو میبرن بالای دار. من وایستادم سرم بالای دار نرفت و بتونم صدای کسانی باشم که زخمی شدن، تنها شدن و اعدامشون کردم. و اینو من تو دادگاه ایالات متحده آمریکا دیدم. آرزو میکنم تک تک اون 1500 نفری که در آبان کشته شدن، خانواده هاشون خامنه‌ای رو ببینن که در برابر دادگاه عادلانه ایستاده و ذلیل و خوار و خفیف میشه. اگرچه مردم ایران خشمگینن و ترجیح میدن که خامنه‌ای رو و فرماندهان سپاه رو مرده و زیر گور ببینن، ولی عدالت واقعا زیباست و من واقعا دیروز زیبایی رو زندگی کردم. یک زمانی بود که جمهوری اسلامی برای ترورهای فرامرزی از نیروهای مستقیم خودش استفاده می‌کرد، از دیپلماتاش، به خصوص موقعی که در اروپا اقدامات مشابه انجام می‌دادن. الان چند سالی است که به شکل فزاینده‌ای از گروه‌های تبهکار استفاده می‌کنن. این 2 نفرم که در پرونده شما محکوم شدن، میشه حدس زد که خیلی احتمالاً نه در مورد فضای سیاسی ایران میدونن، نه آدمای ایدئولوژیکی هستن، احتمالاً تبهکاران حرفه‌ای هستن که استخدام شدن توسط جمهوری اسلامی. حالا امروز در همین ابتدای گزارش هم گفتیم سنای آمریکا، کمیته روابط خارجی گفته که پیام قاطعی داره میفرسته. این یک حکم کیفریه، ولی از نظر سیاسی به نظر شما دولت آمریکا، دولت‌های اروپایی چه کاری باید بکنن؟ سوال درستیه که بسیاری از خبرنگاران رسانه‌های بین‌المللی که مقابل دادگاه بودن همین سوال رو از من پرسیدن و من صادقانه حرف دلم رو به شما هم میگم. دولت آمریکا، چه دولت ترامپ چه دولت بایدن، اگر قرار باشه از مسیر دیپلماسی جمهوری اسلامی رو متوقف بکنن، هرگز به جایی نمیرسن و نه تنها به مردم. خب متاسفانه به نظر میسه که ارتباطمون با مسیح علی نژاد قطع شده. اگر بتونیم در
ثانیه‌های پیش رو برمیگردیم. ما ارتباطمون برقرار هست هنوز؟ خب به نظر میرسه که ارتباطمون قطع شده، ولی مسیح علی نژاد بود، روزنامه‌نگار و فعال سیاسی که 2 نفری که قصد جان او رو کرده بودند در دادگاهی در نیویورک به 25 سال زندان محکوم شدند. به گزارش بعضی رسانه‌ها در ایران، احمد وحیدی فرمانده پیشین نیروی قدس سپاه و وزیر سابق کشور به عنوان جانشین ستاد کل نیروهای مسلح منصوب شده. برخی رسانه‌ها از ساعتی پیش عنوان او را جانشین ستاد کل نیروهای مسلح ذکر کردند. پیش از او محمد رضا قرایی آشتیانی این مسئولیت رو بر عهده داشت. همکارم مراد ویسی از واشنگتن به ما پیوسته. بیشتر به ما بگو. به نظر میرسه که ارتباطمون با همکارم مراد ویسی هم دچار اخلال هست. به محضی که بتونیم با مراد صحبت خواهیم کرد. اما امروز در نیویورک دو گزارش درباره وضعیت حقوق بشر در ایران در مجمع عمومی سازمان ملل ارائه میشه. در ادامه برنامه به اون خواهیم پرداخت، اما فعلا به گمانم تصاویر زنده داریم از جی وانس، معاون رئیس جمهوری آمریکا، که داره سخنرانی میکنه در مورد تعطیلی دولت فدرال که دیگه در آستانه 1 ماه شدن هست. دموکرات‌ها و جمهوری خواهان نزاع طولانی دارن در مورد اینکه کدام طرف مقصر هستش که دولت نمیتونه فعالیتاش رو شروع بکنه. صدها هزار کارمند فدرال که پست‌های حیاتی ندارن در وضعیت نامشخصی قرار دارن. بسیاری از اونها نمیتونن سر کار برن برای اینکه سقف استقراض دولت رو کنگره نمیتونه فعلا تایید بکنه که بالا بره تا بتونه دولت به فعالیتاش ادامه بده. جی دی وانس رو می‌بینید، معاون رئیس جمهوری آمریکا، که در حیاط کاخ سفید داره صحبت میکنه. رئیس او آقای ترامپ از سفر آسیاییش داره برمیگرده به ایالات متحده آمریکا، جایی که توافقاتی با چین و بعضی دیگر از شرکای آسیایی امضا کرده. در ادامه برنامه به اون موضوع هم خواهیم پرداخت. اما فعلا برگردیم به خبر قبلی. همونطور که گفتم، احمد وحیدی فرمانده پیشین نیروی قدس سپاه و وزیر سابق کشور به عنوان جانشین ستاد کل نیروهای مسلح ظاهراً منصوب شده. همکارم مراد ویسی از واشنگتن ارتباطش با ما برقرار شده. مراد، بیشتر به ما بگو در مورد او، در مورد پیشینه‌اش، اگر این انتخاب واقعاً اینطور که میگن درست باشه، چه معنایی داره؟ احمد وحیدی، احمد شاه چراغی معروف احمد وحیدی، از فرمانده‌های با سابقه و نسل اول سپاه، سابقه عضویت 45 ساله در سپاه داره، 67 ساله هست خودش و انواع و اقسام سمت ارشد در سپاه رو داشته. در دهه 60 مسئول اطلاعات سپاه بود از نزدیکان محسن رضایی. به همین واسطه مسئول خیلی از کارهای خارج از کشور از جمله لبنان بود. در دوره جنگ مسئول رابط سپاه در مذاکرات مکفارلین، مشاور امنیت ملی ریگان، با جمهوری اسلامی برای مبادله اسلحه در مقابل گروگان‌های آمریکایی در لبنان بود، چون گروگان‌ها زیر نظر خود احمد وحیدی بودند. بعد از جنگ به عنوان اولین فرمانده نیرو قدس تعیین شد. نیرو قدسی که در سال 1368 تأسیس شد تا 1376 فرمانده نیرو قدس بود. در اون دوره دخالت جمهوری اسلامی در جنگ بالکان رو هدایت کرد تا اینی که سال 76 قاسم سلیمانی به جاش فرمانده نیرو قدس شد. در سال 76 با شروع دولت خاتمی معاون وزیر دفاع شد، در دوره که شمخانی وزیر دفاع بود. بعد از اون در دولت احمدی نژاد جانشین وزیر دفاع شد، موقعی که وزیر دفاع مصطفی نجار آدم جدیدکاری بود. این در واقع اداره کننده وزارت دفاع بود. در دولت دوم احمدی نژاد وزیر دفاع بود. در دولت اول، در دولت رئیسی وزیر کشور بود و در دوره که وزیر کشور بود به عنوان رئیس شورای امنیت کشور در کشتار معترضان در 1401 نقش اول رو داشت. در دوره‌ای هم که فرمانده نیرو قدس بوده، در سال 1994 میلادی، 73 ایرانی شمسی، به دلیل اینی که متهم درجه 1 بوده در پرونده انفجار مرکز یهودی‌ها در آرژانتین، انفجاری که 85 نفر کشته شدن، 300 نفر زخمی شدن، تحت تعقیب بین‌المللیه. میتونم بگم که
یکی از فرماندهان درجه 1 سپاس و بعد از اینی که حسین سلامی کشته شد در جنگ اخیر برای ساعاتی فرمانده کل سپاه هم بود و بعد که پاکپور شد فرمانده سپاه در کنار قالیباف در عمل یک شورای فرماندهی تشکیل دادن، چون پاکپور خیلی فرمانده مسلطی بر امور ارشد سپاه نبود. این سابقهشه. میتونم بگم که بیشتر یه آدمیه که در حوزه اطلاعات امنیت بوده، کمتر آدم عملیاتیه، از فرمانده‌های سیاسی سپاس و میشه بگیم که در بین باقی مانده‌های سپاه یکی از نفرات اصلیه. چرا به نظرت این انتصاب او رو یکم مبهم اعلام کردن؟ نه از کانال‌های رسمی، یکم با تأخیر به نظر میرسه. بعضی رسانه‌ها یه جوری نوشتن، بعضی رسانه‌ها دیرتر گفتن. چرا خیلی روشن و رسمی اعلام نکردن؟ جمهوری اسلامی خیلی نگرانه در مورد انتصاب‌های جدیدی که بعد از جنگ 12 روزه است. خیلی اینا رو علنی اعلام نمی‌کنه. به همین دلیل نوعی سردرگمی براشون به وجود اومده. مثلا علی عبداللهی که به عنوان فرمانده قرارگاه خاتم الانبیا، مهمترین قرارگاه جنگی کشور انتخاب شد، از همون روزهای اول اسرائیل میگه من میدونم، ولی اینا 4 ماه دیرتر اعلام کردن. یا اینی که مثلا فرمانده حفاظت سپاه جمیری رو برکنار کردن به دلیل این همه عملکرد ناموفقی که حفاظت سپاه داشت و این همه فرمانده کشته شد در جنگ، ولی اعلامش نکردن، فقط گفتن رفته فرمانده سپاه قم شده. به همین دلیل این جابجایی‌ها رو خودشون فکر میکنن اگر اعلام نکنن اسرائیل خبردار نمیشه، در حالی که اونی که باید بدونه میدونه. یعنی اسرائیل باید بدونه، اسرائیل به دلیل شبکه‌های نفوذی که در جمهوری اسلامی داره میدونه. یک کامنتی در باره نفوذ اسرائیل در جمهوری اسلامی خوندم در شبکه‌های اجتماعی، خیلی جالب بود. یک مخاطبی نوشته بود دیگه نفوذ نیست، اسرائیل حضور داره، از نفوذ دیگه بیشتره و حضور داره. و منم فکر کنم همینطوره و با وجودی که این ابهاما رو انجام میدن که مثلا یک حفاظتی از این افراد انجام بدن، اونی که باید بدونه که چه کسایی منصوب شدن میدونه. ممنونم از تو همکارم مراد ویسی از واشنگتن دی سی با ما. امروز در نیویورک 2 گزارش درباره وضعیت حقوق بشر در ایران در مجمع عمومی سازمان ملل ارائه میشه. یکی از سوی هیئت حقیقتیاب مستقل سازمان ملل و دیگری از طرف مایساتو، گزارشگر ویژه حقوق بشر در امور ایران. هیئت حقیقتیاب سازمان ملل پیشتر گزارش داده بود جمهوری اسلامی در سرکوب اعتراضات زن، زندگی، آزادی مرتکب نقض‌های فاحش حقوق بشر و حتی جنایت علیه بشریت شده. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک همراه ماست. بخشی از گزارش تکان دهنده است. مریم، حرف از اینه که فقط در 6 ماه اول سال میلادی جاری بالای 700 نفر در ایران اعدام شدند. همینطور فرداد و قرار هست تقریباً تا 12 دقیقه دیگه این جلسه آغاز بشه، همزمان با اینکه 2 گزارش در مورد وضعیت حقوق بشر به اعضای مجمع عمومی سازمان ملل ارائه خواهد شد. میدونیم که ارائه چنین گزارش‌هایی به مجمع عمومی سازمان ملل اهمیت زیادی داره، چون برخلاف شورای حقوق بشر در ژنو، اینجا همه کشورهای عضو سازمان ملل حضور دارن. بنابراین نتیجه این نشست میتونه بر موضع‌گیری‌های سیاسی کشورها و صدور قطعنامه‌های آینده در مورد جمهوری اسلامی ایران و ادامه مأموریت‌های نظارتی سازمان ملل تأثیر مهم و مستقیمی بگذاره. در چنین فضایی امروز همه نگاه‌ها به کمیته سوم مجمع عمومی سازمان ملل دوخته شده. هیئت حقیقتیاب در یافته‌هاش قبلا اعلام کرده بود که جمهوری اسلامی در سرکوب اعتراضات زن، زندگی، آزادی مرتکب نقض فاحش حقوق بشر و حتی جنایت علیه بشریت شده و انتظار میره که امروز خانم سارا حسین که ریاست این مأموریت یا کمیته حقیقتیاب رو به عهده داره همین مواضع رو تکرار بکنه و حتی جزئیات جدیدتری هم در مورد وضعیت حقوق بشر در ایران رو هم ارائه بکنه. در این گزارشی که قبلا خانم حسین منتشر کرده بود آمده بود که
الگوهای سرکوب بعد از اعتراضات همچنان ادامه داره، از اعدام معترضان گرفته تا بازداشت‌های خودسرانه، تا فشار بر خانواده قربانیان و همچنین اجرای خشن قانون حجاب اجباری. همچنین هیئت حقیقتیاب تاکید کرده بود که زنان و دختران ایرانی همچنان قربانی تبعیض ساختاری اند که به گفته او بسیار جزئیات تکان دهنده‌ای داره و همچنین تاکید شده بود بر نقش نهادهایی چون سپاه پاسداران، بسیج و وزارت اطلاعات و قوه قضاییه که این نقض‌ها رو در واقع انجام میده و همچنین در این گزارش هم برجسته شده بود و گفته شده بود که مقام‌های ارشد این نهادها باید پاسخگو بشن. در گزارش دوم که قرار هست از سوی مایساتو گزارشگر ویژه سازمان حقوق بشر ارائه بشه، از وضعیت 6 ماه نخست سال 2025 میلادی حکایت میکنه و وضعیت کنونی حقوق بشر در ایران رو انتظار داریم که جزئیات بسیار جدیدتری هم ارائه بشه. ساتو قبلا گفته بود که در 6 ماه اول، همونطور که تو هم اشاره کردی، در 6 ماه اول سال میلادی بیش از 700 نفر در ایران اعلام شدن، یعنی روز 3 تا 4 نفر فردا در ایران دارن روزانه اعدام میشن که این برای نه تنها خانم ساتو، نه تنها شورای حقوق بشر، بلکه برای اعضای جامعه جهانی اینجا در نیویورک هم اصلا قابل پذیرش نیست و همواره ما شاهد این بودیم که چطور از جمهوری اسلامی در این مورد هم از سوی دفتر دبیر کل سازمان ملل و هم از سوی کشورهای مختلف انتقاد میشه. و به هر حال خانم ساتو در گزارشش اشاره کرده بود که همین اعدام‌ها به ویژه اقلیت‌های قومی از جمله بلوچ‌ها و کردها رو هدف قرار گرفته که این هم نکته بسیار مهمی هست. همچنین خانم ساتو از شکنجه‌ها و مجازات‌های بدنی، مرگ‌های مشکوک در بازداشتگاه‌ها، تبعیض علیه زنان و دختران و همچنین دپورت یا اخراج گسترده مهاجران افغانستانی هم ابراز نگرانی کرده از سوی جمهوری اسلامی و از جمهوری اسلامی خواسته که اجرای اعدام‌ها رو متوقف بکنه و دادرسی منصفانه رو هم تضمین بکنه. به هر حال باید منتظر باشیم و ببینیم که در جریان جلسه چه اتفاقی خواهد افتاد. فردا می‌دونیم که مطمئناً کشورهای غربی و خود ایالات متحده آمریکا که فعلا عضو شورای حقوق بشر نیست و بعد از انتخابات ترامپ خواست که از این شورا خارج بشه، امکان داره که سخنرانی ایالات متحده آمریکا و دیگر کشورهای غربی رو هم داشته باشیم که مواضع اونها هم در این مورد بسیار مهم خواهد بود. ممنونم از تو همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. رئیس جمهوری آمریکا میگه به پنتاگون دستور داده فوراً آزمایش تسلیحات هسته‌ای رو به صورت برابر با دیگر کشورها از سر بگیره. آقای ترامپ در تروت سوشال نوشته به دلیل آزمایش‌های دیگر کشورها این فرایند بلافاصله آغاز میشه. آخرین آزمایش هسته‌ای آمریکا در سال 1992 بود و از اون زمان آمریکا خودخواسته آزمایش هسته‌ایش رو متوقف کرده بود. کرملین در واکنش به این تصمیم گفته مسکو هم آماده اقدامات متقابله. بریم به کاخ سفید. همکارم آرش علایی از اونجا به ما پیوسته. آرش، تصویر نسبتا هولناکی است. نزدیک 3 دهه است که آمریکا آزمایش هسته‌ای نکرده. بعد از پایان جنگ سرد خیلی‌ها گمان می‌کردن که شاید اون ترس یک جنگ هسته‌ای دیگه به تاریخ پیوسته، ولی به نظر میرسه که رقابت‌های تسلیحاتی، اونم تسلیحات هسته‌ای، دوباره داره بالا میگیره. خب میدونیم که روسیه چند روز پیش یک کلاهک هسته‌ای جدید رو آزمایش کرده است، یک موشکی که بالستیک است، قابلیت حمل کلاهک هسته‌ای دارد، حدود 8000 مایل برد دارد. آقای پوتین گفته است که خودش شخصا نظارت داشته است بر این آزمایش و آقای ترامپ در واقع ناگزیر شده است. به نظر میاد که به اون پاسخ بده. دیروز هم رئیس جمهوری آمریکا گفت این اقدام پوتین مناسب نبوده است و گفت روسیه به جایی که بخواهد تهدیدات بیشتر بکند و تنش‌ها رو افزایش بدن، مخصوصا تنش‌های هسته‌ای رو، بهتر از جنگ رو در اوکراین متوقف کند. اما همین چند دقیقه پیش توی برنامه تو هم احتمالاً دیدیم جی دی ونس، معاون اول رئیس جمهوری، در حیات شمالی کاخ سفید یک کنفرانس خبری برگزار می‌کرد. صحنه‌هاش در برنامه تو هم دیدیم. من هم اونجا بودم. از آقای جی دی ونس راجع به این داستان پرسیدند. با اینکه ایشون کنفرانس خبری راجع به تعطیلی دولت بود، چند خبرنگار پشت سر هم
به این معنی که داستان به چه معنی خواهد بود. آقای جی دی ونس گفت خیلی به این جزئیات نمیپردازد، فقط گفت ما، یعنی آمریکا، در واقع مدت زیادی است که برتری رو داشته است در زمینه فناوری‌های هسته‌ای، ولی همونجور که تو گفتی 33 سال است که اونها رو آزمایش نکرده است. ایشون گفت ما اطمینان داریم که سیستم هامون کار میکند، ولی خب دوباره باید نشون بدیم که آیا سیستم های جدیدمون قابلیت هایی دارن. برای اینکه بخوان قابلیت های جدیدشون رو نشون بدیم باید آزمایش بشون. برخی اینجا سوال میکنن در واشنگتن که این آزمایش ها به معنی چیست؟ آیا ایالات متحده به دنبال انفجار چاشنی های هسته‌ای خواهد رفت، میرود به اون مدل دهه‌های 50 و 60 که شروع کند آزمایش های هسته‌ای و کلاهک های انفجاری امتحان کند، یا سیستم پرتاب رو میخواهد امتحان کند فرداد؟ آیا این سیستم موشک های بالستیکی هستند که قرار است این کلاهک های هسته‌ای اون رو داشته باشند و حالا آمریکا میخواهد این موشک های بالستیک جدید رو آزمایش بکند بدون که انفجاری رخ بدهد؟ جزئیاتی بیشتر در این مورد منتشر نکرده. نشریه فارین افیرز در این مورد نوشته است که این حرکت آمریکا باعث می شود اون توافق‌هایی که در مورد منع گسترش سلاح‌های هسته‌ای بوده است تضعیف شود. اما همین الان هم فرداد می‌دونیم که چین مدت‌ها جزء این پیمان نیست، نه تنها جزء این پیمان نیست، به شدت و به سرعت در حال افزایش تعداد موشک‌های بالستیک و کلاهک‌های هسته‌ای در زرادخانه خودش است. روسیه هم همینطور و آمریکا به نظر می‌آمد در این زمینه عقب مانده است. این تو سوشالی که آقای ترامپ نوشته بود درش روز پنجشنبه فرمان داده به وزارت جنگ امریکا و گفته است هر چه زودتر باید این آزمایش‌ها از سر گرفته بشود و الان هم یواش یواش در خود ایالات متحده هم دارن صحبت میکنن راجع به اینکه خیلی خوب این پیمان‌های قبلی که معمولا هم یا یک زمانی با اتحاد جماهیر شوروی نوشته میشد یا الان با روسیه نوشته میشد، به خاطر که روسیه بیشترین کلاهک‌های اتمی رو در دنیا دارد و آمریکایی ها هم سعی میکردن تعداد کلاهک‌های اتمیشون رو با روسیه تنظیم کنن. اما الان چین داره به سرعت وارد میشود. ممکن است حتی تا 3-4 سال دیگر آقای ترامپ گفت تعداد کلاهک‌های هسته‌ایشون از آمریکا هم بیشتر بشود. هر دو ابرقدرت خواهان این هستند که اگر منعی قرار است امضا بکنن چین هم یک پاش باشد و الان انجام این حرکت درست پس از اینکه همزمانی که داشته است. اگر سوالی داری بگو، من در خدمتتم. نه یک لحظه مکس کردی، فکر کردم جمله تموم شده، ادامه بده. در همزمانیش با همین داستانی که با آقای ژی جین پینگ دیدار داشته است رئیس جمهوری آمریکا، برخی تحلیل میکنن که این به عنوان اهرم فشار استفاده کرده است. رئیس جمهوری آمریکا دستور داده است برای انجام آزمایش‌های هسته‌ای درست پس از اینکه با آقای شی جین پینگ دیدار داشته است، به خاطر اینکه می‌خواهد به چین فشار بیاورد که اونها هم وارد یک عهدنامه‌ای بشوند، عدم پیمان در واقع گسترش سلاح‌های هسته‌ای رو اونها هم امضا کنند و تعداد کلاهک‌هاشون رو محدود بکنند. به هر جهت آخرین خبری که در این زمینه داریم صحبت‌های جی دی ونس هست، همونجوری که گفتم 20 دقیقه پیش در حیات شمالی کاخ سفید، که گفت برای اینکه ما مطمئن بشیم این سیستم ها خوب کار میکنن احتیاج به آزمایش کردنشون داریم. ممنونم از تو. همکارم آرش علایی از کاخ سفید در واشنگتن دی سی با ما. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی هم از لس آنجلس به ما پیوسته. آقای آرامش، متوجهم که رقابت تسلیحاتی بالا گرفته، چینی ها، روس ها بالاخره کارهایی دارن میکنن که به گمانم آمریکا هم شاید چاره دیگری نداره، ولی چقدر واقعا نگران کننده است این سلاح‌های مرگباری که برای سالها تصور بر این بود که آرام آرام قدرت‌های هسته‌ای دارن، دست کم آزمایش‌هاشون و توسعه‌شون رو کاهش میدن، دوباره به نظر میرسه که به صحنه سیاست داره برمیگرده. یک کشور و رهبر معقول و مسئول وظیفه داره که مقابله بکنه با تهدیدهای احتمالی. این کاری که آقای ترامپ داره میکنه، تقویت آرسنال یا زرادخانه هسته‌ای ایالات متحده، کاری بسیار معقول. ببینید هر وقت که ایالات متحده چه از لحاظ سیاسی چه از لحاظ نظامی جلوی رقبا یا متخاصمینی مثل چین کمونیست یا روسیه پوتینی عقب نشسته، اونها گستاخ‌تر شدن. به خاطر همین اینکه ایالات متحده تقویت قوای نظامی بکنه و تقویت تسلیحات بکنه نه تنها چیزیست میمون، چیزیست بسیار بسیار مهم و عرضم به حضور شما کاملا واجب. حالا سوال اینجاست چه تسلیحاتی نیاز دارن اینجا که
به روز بشن، چه تسلیحاتی نیاز به قول معروف درست شدن و آوردنشون توی صحنه هست. آیا برای جنگ قرن 21 سال 2030 یا 2040 میلادی بمب‌های بزرگ اتمی و اون چیزی که تصور ما از سلاح هسته‌ای هست واقعا قابل استفاده است؟ آیا در دوره‌ای که با استفاده از ریس پروازها، با استفاده از هزاران هزار پهپاد، با استفاده از عرضم بزرگ شما حمله های سایبری و حمله های مختلف الکترونیکی میتونید حریف رو به زانو در بیایید؟ آیا انداختن یک بمبی مثلا زمان هیروشیما یا ناکازاکی واقعا حلال و حل مسئله است یا نه؟ سوال دوم این هستش که آیا این تسلیحات و این تست های آزمایش های جدید بر تسلیحات هسته‌ای قابلیت استفاده از تسلیحات تاکتیکی رو اضافه خواهد کرد یا نه؟ تسلیحات تاکتیکی هسته‌ای فرق میکنن با اون چیزی که مثلا در هیروشیما انداخته شد. تسلیحات تاکتیکی هسته‌ای چیزی است که برای استفاده در صحنه نبرد استفاده میشه، یه وقت مثلا یک نصف یک کشور رو کاملا نابود نمیکنه. آیا این تسلیحات جدید و این تست های جدید هسته‌ای که انجام خواهد شد برای این چنین استفاده ای هست؟ معمولا هم میدونید که تسلیحات هسته‌ای واقعا استفادهشون غیر قابل تصوره. تسلیحات هسته‌ای و این تسلیحات اتمی عملا برای به عنوان یک پیشگیرنده و بازدارنده حساب میشن. ولی درسته که ما نمیخوایم تصور بکنیم از اینا استفاده میشه، اما ایالات متحده نه تنها وظیفه داره بلکه باید این کار 100% انجام بده که همیشه برتری نظامی خودش رو در مقابله با چین و روسیه نگه داره. ایالات متحده الان به مراتب برتر هست، هم از لحاظ تکنولوژیکی هم از لحاظ نظامی در مقایسه با روسیه و در مقایسه با چین. ولی این دلیل نمیشه که ما هم حالا خیلی راحت به خواب خرگوشی فرو بریم و فکر کنیم که حالا چون جلوییم لازم نیست که ما بر تأسیسات و تسلیحات خودمون آزمایش‌های جدید و به روزمرگی. این به نظر من چیز بسیار خوبی است. یکی از انتقادهای بزرگ اتفاقا امثال بنده از حالا بگم طیف راست یا میانه به راست حزب دموکرات با آقای ترامپ داره که جلوی خیلی از اینا کوتاه میاد، تا اونها بهش روی خوشی نشون میدادن کوتاه میاد. امیدوارم این تصمیم هم تصمیم مقطعی نباشد. جمهوری کمونیست خلق چین و فدراسیون روسیه پوتینی اینا هیچ وقت دوستای ایالات متحده به دنیای آزاد نیستند، همچنین که جمهوری اسلامی و کره شمالی و ونزوئلا هم نیستند. میدونم الان در هم حزب دموکرات و هم حزب جمهوری خواه اون انزواجوها و عزلتگراها الان اکثریت رو دارن، از امثال ممدانی گرفته و الهان عمر در اون طرف و برنی سندرز در اون طرف تا امثال خانم مارجوری تیلر گرین و نمیدونم خانم از آقای کش پتل و نمیدونم خانم تالسی گابرد، اینها که کلا فکر میکنن امریکا هر جا بره دستی به جای بزنه چیز بدی است. یه عده از بغضشون علیه ایالات متحده است، یه سری مثلا فکر میکنن که ما نباید بریم جای زر و زور استفاده بکنیم برای اصلاح امور. مسئله ولی اینجاست که با وجود اینکه این نظر هنوز در اقلیت و اشتباهاتی هم رخ داده، در اون شکی نیست، ولی آنچه که ایالات متحده اگر از صحنه بین‌الملل خارج بشه اتفاقات افتاد، آمدن به رأس کشوری مثل چین، کشوری مثل روسیه که آنها حتی در ظاهر هم بگیم مثلا ایالات متحده حتی در ظاهر هم به مبانی دموکراتیک و حقوق بشر اعتقاد ندارن و رفتارهایی دارن که عملاً میشن یک جمهوری اسلامی با قوای بسیار بزرگتر و با همون ارزش‌ها. ولی خب به نظر من فاجعه بزرگی خواهد بود برای هم دنیای ما و هم برای جامعه بشری. آقای آرامش، به توان نظامی و اقتصادی آمریکا اشاره کردی. شکی نیست که همچنان بزرگترین اقتصاد جهانه و بزرگترین ارتش دنیا رو هم داره، اما اون قدرت بلا منازعی که شاید 20 سال پیش 30 سال پیش بود در یک دنیای تقریبا تک قطبی هم دیگر نیست. قدرت‌های جدیدی در حال ظهور هستن، از همین فدراسیون روسیه و چین بگیری تا هند. سوال من این هستش که ممکنه در یک رویارویی مستقیم کسی تصور نکنه که چین بتونه از پس ایالات متحده بر بیاد، اما این قدرت‌ها هر کدومشون منافع محلی دارن. مثلا چینی‌ها احتمالاً به دنبال تسخیر تایوان هستن. آیا اگر 5 سال دیگر 10 سال دیگر چینی‌ها برن به دنبال مثلا تسخیر تایوان، ایالات متحده الان در جایی قرار داره که بتونه از تایوان دفاع بکنه یا دیگه این بازی باخته است؟ نه، الان که قرار داره، در اون شکی نیست. الان ایالات متحده، ببینید ما 13 تا فرماندهی بهش میگن combatant command، فرماندهی رزم داریم. از این 13 تا 8 تاش اگه اشتباه نکنم جغرافیایی، 5 تا دیگه‌اش
مأموریتیه، مثلا نیروهای ویژه، مثلا سنتکام جغرافیایی، یکی داریم مثلا ایندو پاسیفیک کماند، فرماندهی اقیانوسیه و ایندو پاسیفیک، مثلا دریای اقیانوس آرام و هند که عملا بزرگترین بله ممنون، که بزرگترین که دریاباد پاپارو هم اونجا فرماندهش هست، بزرگترین خطه فرمانده رزم ایالات متحده حساب میشه، هم از لحاظ جغرافیایی وسعت، هم از لحاظ نیروی ارزم بزرگ، هم از لحاظ تعداد جمعیت. بگم مثلا در این چند سال اخیر یکی از کارهایی که ایالات متحده کردن زمان آقای بایدن کردن، آمدن 4 تا مثلا قرارگاه نظامی جدید رو با فیلیپین قرارداد بستن. فیلیپین دقیقاً جنوب تایوان قرار داره که دوباره پایگاه‌های نیروی رزم، هم تفنگدار دریایی مارینز و هم نیروی زمینی ارتش آرمی، هر دو رو اونجا تقویت بکنن. نیروی رزم ایالات متحده با کمک کشورهای دیگه، الان ما در استرالیا مارینز داریم، در ژاپن و کره هر دو فرماندهی 4 ستاره دارن. اینا ببینید تعهدات بسیار بزرگی است در منطقه، تعهدات بسیار بزرگی است در منطقه. سوال اینجاست آیا دفاع بس از لحاظ نظامی در اون من شکی ندارم، از لحاظ به خصوص این که برای خارج شدن از چین مشکل آبراه داره. شما مثل ایالات متحده نیست که شرقش و غربش شما 2 تا ساحل بسیار بزرگ و راه به آبراه‌های اقیانوس اطلس و اقیانوس آرام بدون هیچ دخالتی و مشکلی داشته باشید. چین بخواد وارد آبهای آزاد بشه بعد از این تنگه ها باید رد بشه که هر دیدید دیگه شما این نقشه رو که نگاه میکنید نقشه بسیار مثبتی از لحاظ آبراهی به نقشه دریایی خوبی برای چینی ها نیست. همه اینا رو عرض کردم، ولی 2 تا نکته اینجا مهم. نکته اول اراده سیاسی است. شما میتونید قوی ترین ارتش و نیروهای رزم دنیا رو هم داشته باشید. ایالات متحده بزرگترین ارتش رو نداره، ولی بدون شک هنوز و بلا منازع قوی ترین ارتش رو داره. ولی از لحاظ تعداد جمعیت کره شمالی و ارتش چین خب تعدادشون بیشتره، ولی این روزهای جنگ نفر پیاده نیست، مثل زمان اسپارتاکوس نیست که بیان مثلا اینجوری با هم پیاده بجنگن. ولی اما سوال اینجاست آیا این اراده سیاسی وجود دارد که اگر تایوان مورد حمله قرار گرفت، امثال چپ‌های تند مثل آقای برنی سندرز، مثل خانم اکازیو کورتز، یا راست‌های تند مثل خانم مارجوری تیلر گرین و بوبرتو، همین حتی رئیس مجلس آقای جانسون، اینا بیان بگن که بله خون امریکایی، سرباز، تفنگدار، اون کسی که یونیفرم ارتش رو میپوشه و ریسورس ها و به قول معروف آنچه که به عنوان هزینه‌اش حساب میشه ایالات متحده بده، ولی باید از تایوان حمایت بکنه. من این رو سرش سوال دارم و سر این نگرانم. اگر 10 سال 15 سال پیش از من میپرسیده میگفتم بدون شک ایالات متحده به تعهداتش بر ناتو، نه در اروپا، و تعهداتش به متحدینش در آسیا، کره جنوبی، ژاپن و تایوان کاملا متعهده. نکته دوم ولی این هستش که بگیم این اراده سیاسی هست. شما نباید ایالات متحده و چین رو به عنوان فقط 2 تا بازیگر تنها نگاه بکنید. حتی در سالهای آینده اگر قدرت سیاسی و قدرت اقتصادی چین بزرگتر هم بشه، ایالات متحده رو شما باید به اصطلاح یک بلوک ببینید. این بلوک ایالات متحده است. مثلا در خود منطقه اقیانوسیه، اقیانوس آرام و اقیانوس هند، این بلوکه. کره جنوبی، ژاپن، فیلیپین، اندونزی، مالزی، ویتنامی که امریکا باهاش جنگی 58000 کشته داد، امریکا 2 میلیون کشته دادن ویتنامیا، متحد ایالات متحده است علیه چین. استرالیا، زلاند نو. شما نگاه میکنید ببینید که این جنگ فقط یک کشور علیه کشور دیگه نیست و بعدم حالا ممکنه مثلا فیلیپین سرباز نفرسته یا ممکنه ویتنام سرباز نفرسته، ولی استفاده از لوجستیک و استفاده از بیس های نظامی، قرارگاه های نظامی و خاک اون کشورها، حتی از هوا آسمان اون کشورها، از تایلند گرفته تا فیلیپین تا استرالیا مهمه. نکته بسیار بسیار نهایی، اینجا یکی از برگ های برنده داشتن دوستی هندوستانه که متاسفانه انتقاد هست با آقای ترامپ که چرا اینها رو از خود آزرده میکنه. هندوستان کشوری است نیمه دموکراتیک، دموکرات لیبرال نیست، دموکراتیک هست. کشوری هست بالاخره تا حدی انگلیسی زبان، کشوری است که با ساختارهای دموکراتیک و پارلمانی آشنایی دارد و از همه مهمتر معمولا همسایه‌ها با هم مشکل دارن. کشوری است که به صورت طبیعی با چین مشکل داره. ما چرا باید کاری بکنیم که هندوستان که میتونه متحد طبیعی، اقتصادی و نظامی ایالات متحده باشه، ادامه در با همکاریاش با روسیه و از اون طرف نزدیکتر و نزدیکتر بشود به آغوش چین کمونیست. این 3 نکته رو داشته باشید: اراده سیاسی، ائتلافات منطقه‌ای و ائتلافات بین‌المللی، و سوم مسئله هندوستان. این 3 تا به نظر من این معادله میتونه به نحوهای مختلف تغییر بده.
ممنونم. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از لس آنجلس. رئیس جمهوری آمریکا و شی جین پینگ همتای چینیش در بوسان کره جنوبی دیدار کردند. دیداری که آقای ترامپ اون رو بسیار موفق و شگفت انگیز خونده. بنا به گزارش آقای ترامپ موافقت کرده تعرفه‌های کلی بر واردات چینی رو از 57 به 47% کاهش بده. ترامپ گفته چین هم موافقت کرده به گفته او مقادیر عظیمی سویا و محصولات کشاورزی از آمریکا خریداری کنه. موضوع عناصر کمیاب هم حل شده. این فقط برای آمریکا نیست، برای کل دنیا مهمه. میتونیم بگیم یه موضوع جهانی بوده، نه فقط بین آمریکا و چین. ما همچنین تولید و خرید این مواد رو از کشورهای دیگه ادامه میدیم. اما درباره چین اون مانع کاملا برداشته شده. دیگه هیچ محدودیتی تو این زمینه وجود نداره. امیدوارم این مسئله فعلا از ذهنمون کنار بره. این توافق یه ساله است و بعدش هم تمدید میشه مثل همیشه. فکر میکنم از این به بعد هم به صورت منظم تمدیدش کنم. به دنبال دیدار رئیس جمهوری آمریکا با شی جین پینگ، جان مولنار رئیس کمیته چین در مجلس نمایندگان آمریکا به کاخ سفید هشدار داده فروش جدیدترین تراشه‌های پیشرفته هوش مصنوعی به دشمن اصلی به گفته او باید ممنوع بشه. حساب کمیته چین در اکس نوشته دسترسی چین به این تراشه‌ها مثل دادن اورانیوم تسلیحاتی به ایرانه. همزمان سناتور چاک شومر و 11 سناتور دموکرات دیگه از ترامپ خواستن در توافق تجاری با چین محدودیت‌های صادراتی بر تراشه‌های هوش مصنوعی آمریکایی رو حفظ کنه. مرضیه حسینی خبرنگارمون از کنگره آمریکا. به ما پیوسته مرضیه، به بعضی موارد اشاره کردیم. در کل چطور قانونگذاران آمریکایی چه دموکرات‌ها چه جمهوری خواهان دریافتن این سفر آسیایی آقای ترامپ رو؟ سفر بسیار مهمی بود فرداد. آقای ترامپ در یک سفر 6 روزه به 3 کشور سفر کرد. مالزی، ژاپن و کره جنوبی در 2 نشست بین‌المللی حاضر شد در آسان و اوپک و با 10 رهبر جهان ملاقات و گفتگو داشت. 550 میلیارد دلار از ژاپنی‌ها سرمایه‌گذاری دریافت کرد برای آمریکا و 350 میلیارد دلار هم از کره جنوبی. این دستاوردهای سفر از نظر قانونگذاران آمریکایی چه دموکرات و چه جمهوری‌خواه هم بر کسی پوشیده نیست. اما نقطه عطف این سفر ملاقاتی بود که آقای ترامپ داشت با آقای شی جین پینگ رهبر کشور چین و این در واقع بازتابی هست که بیشترین گفتگو رو در محافل سیاسی و خصوصا اینجا در کنگره آمریکا به همراه داشته. میدونیم که خود آقای ترامپ وقتی ازش پرسیدن خبرنگارا که چطور سفرت رو و چطور این ملاقاتت رو ارزیابی می‌کنی، گفت من از 10 نمره 12 میدم به خودم بابت ملاقاتی که با آقای شی جین پینگ داشتم. اگرچه حالا ادعای آقای ترامپ ممکنه کمی اغراق‌آمیز باشه، اما دستاوردهای آمریکا در این ملاقات هم عملاً دور از در واقع انتظار بود تا بخش بسیار زیادی. آنچه که آقای ترامپ به دست آورد آنچه که به دست داد در این ملاقات ها مشخصا در 3 دسته‌بندی قابل صحبت و جمع‌بندی است. اولین مورد در خصوص جنگ تعرفه ها بود. آقای ترامپ پذیرفت که این جنگ تعرفه چند ماهه‌ای که آمریکا با چین داشته رو به نوعی در مقابلش عقب نشینی کنه. قرار شد که آرام آرام این تعرفه ها کاهش پیدا کنند. در مقابل چینی ها قبول کردند که از آمریکایی ها سویا بخرن. سویا بسیار مهم هست برای کشاورزان آمریکایی. سالیانه تا 12 میلیارد دلار درآمد رو برای اونها ایجاد میکنه و عدم خرید چینی ها از این سویا در واقع فشار زیادی رو بر کشاورزان آمریکایی و از اونجا بر کاخ سفید اعمال کرده بود. حالا قرار هست که این سویا ها خریداری بشه. در قدم دوم بحث تراشه های انویدیا در مقابل دریافت مواد معدنی کمیاب از چینی ها بود. میدونیم که این تراشه های انویدیا چیزی که در صحبت های سناتور هم بهش مطرح شد در واقع یکی از صادراتی هست که آقای ترامپ محدود کرده بود. در مقابل چینی ها هم برای گروکشی مواد معدنی کمیاب رو محدود کرده بودن صادراتش رو به آمریکا. طرفین قبول کردن که یک سری مصالحه‌ای صورت بگیرن. اگرچه آقای ترامپ نگفت چقدر امتیاز داده در خصوص این تراشه‌ها، با این حال مخالفت بسیاری در کنگره آمریکا وجود داشته و موارد بیشتر. ممنونم از تو مرضیه حسینی خبرنگارمون از کنگره آمریکا با ما. پیش از پایان برنامه یک فرصت کوتاهی داریم تا به منطقه کارائیب بریم. از مونتگو بی در جامائیکا که بعد از طوفان ملیسا آسمان اونجا همونطور که می‌بینید کمی آرام هست. حالا در جامائیکا این طوفان ملیسا یکی از سهمگین‌ترین طوفان‌های قرن بوده که روز دوشنبه با قدرت بی سابقه به خاک این کشور جزیره‌ای رسیده. سرعت باد در بعضی مناطق به 295 کیلومتر رسیده. در همسایگی جامائیکا در هایتی هم تعداد کشته به بالای 25 نفر رسیده. در خود جامائیکا هم چندین نفر کشته شدند. برنامه رو با همین تصاویر زنده از جامائیکا به پایان می‌بریم.